سلام CleverVid عزیز، من امیرم و خوش اومدین به ویدیو جذاب و البته واسم آموزنه دیگه. امروز میخوام توی این ویدیو بررسی کنیم که چطور میتونیم توی سایت یوتیوب قبل از اینکه بیان ویدیومون رو آپلود بکنیم، ویدیوهامون رو آپلود بکنیم، تایتل، دیسکرپشن و تگ های دیفالت رو قرار بدیم تا وقتی میخوایم یه ویدیو رو آپلود کنیم خودشون به طور پیش‌فرض به طور دیفالت بیاد در اون قسمت های تایتل، دیسکرپشن و تگ ها قرار بگیره. مثلا چی؟ مثلا ما میخوایم یه دیسکرپشن رو داریم، میخوایم توش لینک پیج اینستاگراممون، لینک کانال تلگراممون، لینک سایت شخصی که داریم، سایتی که ساختیم و حالا یه توضیح کوتاهی درباره کانال و از این قبیل چیزها رو بیایم اونجا بنویسیم و دیگه هر بار که ویدیو آپلود میکنیم اینها رو قرار ندیم و هم خودمون اذیت نشیم و هم که وقتمون تلف نشه بابت چیزهای تکراری. مثلا توی تگ ها هم همینطور یا توی تایتل هم همینطور به طور دیفالت اونا باشن. اگه میخواین درباره این موضوع اطلاعات داشته باشین حتما ادامه ویدیو رو با من همراه بشید و خب اطلاعات پیدا بکنید دیگه درباره این موضوع. چرا اومدین ویدیو دادید؟ و قبل از اینکه بریم آموزشمون رو شروع کنیم، اگه تو کانال ما سابسکرایب نکردین کنار یه گزینه قرمز رنگی به نام سابسکرایب است، اون رو بزنین کانال ما سابسکرایب کنین. همین سادگی و زنگوله کنارش رو هم حتما روی گزینه آل قرار بدین. پس چی شد؟ کانال ما سابسکرایب کنین و زنگوله کنارش رو هم روی گزینه آل قرار بدین تا وقتی من ویدیو آپلود کردم با شما نوتیفیکیشن حتما ارسال بشه و شما بیاین اون ویدیو رو تماشا بکنید. و اگه اولین بار که با کانال ما آشنا شدین و کلا نمیدونین که کانال CleverVid میخواد درباره چه موضوعی تولید محتوا بکنه، من یه ویدیو قبلا ضبط کردم که هم لینکش بالا هست و هم تو دیسکرپشن لینکش رو گذاشتم، میتونین برین رو هم تماشا بکنید. حالا بریم یه آیتم کوتاهی از کانال CleverVid مشاهده بکنیم و برگردیم بیایم برنامه رو شروع کنیم. بریم 3 2 1 بریم. خب دوستان بریم توی کامپیوتر و البته سایت یوتیوب بهتون بگم که چطور باید این کار رو انجام بدیم. خب وارد صفحه اول یوتیوب میشین و از این قسمت روی پروفایلتون کلیک میکنین و اینجا میایین یوتیوب استودیو رو روش کلیک میکنین تا که بریم وارد یوتیوب استودیو کانالمون بشیم و اون تغییراتی رو که گفتم رو با همدیگه انجام بدیم. خب وقتی یوتیوب استودیو رو باز کرد در این سمت چپ چند تا گزینه داریم که شما از پایین روی گزینه دومی یعنی ستینگ کلیک میکنین تا که این صفحه براتون باز بشه. در این صفحه ما در سمت چپ کلا 6 تا گزینه داریم که ما با اون یکی کاری نداریم، فقط با این گزینه آپلود دیفالت کار داریم که روی این میزنیم و میبینیم که تنظیمات دیگه برامون آورد. این بالا 2 تا گزینه داریم، یکی بیسیک اینفو هستش، یکی ادوانس ستینگ هستش که ما اول بیسیک اینفو رو میگیم. در قسمت بیسیک اینفو اول تایتل رو دادیم که شما میتونین مثلا اینجا اسم کانالتون رو بنویسین، مثلا CleverVid یا حالا هر چیز دیگه که میخواین به صورت دیفالت روی تایتل ویدیو ها قرار بگیره اون رو اینجا بنویسین. تا 100 حرف هم میتونین اون رو بنویسین که کلا نوشتن تایتل کلا 100 حرفه. در این قسمت دیسکرپشن شما میتونین یه توضیح توی اول ویدیو دادم که مثلا بیاین لینک شبکه‌های اجتماعیتون، لینک پیج اینستاگرامتون، لینک سایتی که دارین، لینک کانال‌های دیگه که توی یوتیوب دارین یا خلاصه لینک هر جایی رو که میخواین اینجا قرار بدین میتونین اینجا بنویسین. مثلا من یه ویدیویی دارم که توی اون کلا توضیح دادم که کانال CleverVid برای چی ساخته شده، لینکش رو کلا همیشه اینجا میذارم. یا مثلا این پایین که این پایینتر من کلا توضیح دادم که کانال CleverVid درباره چی ساخته شده، کمی توضیح کوتاهی دادم اینجا که میتونین این رو هم شما بنویسین. تا حدود 5000 کلمه هم شما میتونین اینجا انجام بدین. در قسمت پایین در دیسکرپشن یه گزینه به نام ویزیبیلیتی داریم، یعنی دید ویدیوتون اون اول که آپلود میشه چطوری باشه. من روی پابلیک گذاشتم. این پابلیک یه گزینه دیگه داریم به نام پرایوت، یه گزینه دیگه هم داریم به نام آن لیست که اینها رو توی ویدیوهای قبلی توضیح دادم که این ویدیو عمومی همه میتونن ببینن. این شخصی شما و افرادی که شما انتخاب میکنین میتونین رو ببینن. این آن لیست دادم کلا ویدیو روی یوتیوب قرار میگیره ولی کسی نمیتونه اون رو ببینه، فقط شما لینکش رو به افراد دیگه بدین که بتونن بیان و ویدیو ببینن که معمولا من ویدیومو به صورت پابلیک آپلود میکنم. این همین. و در قسمت پایینتر این ویزیبیلیتی ما گزینه به نام تگز رو داریم که من اینجا چند تا تگ نوشتم که میتونین این تگ ها رو هم تا حدود 500 حرف بنویسین که من چند رو نوشتم. بازم سعی میکنم که اضافه بکنم. دیگه از این پایینتر چیز زیادی نداریم چون که این گزینه هستش، این 4 تا گزینه هستش. اینجا تموم شد. میریم قسمت ادوانس ستینگ.
در این قسمت ادوانس ستینگ ما چند تا گزینه داریم. یکی لایسنسه که معمولا این رو کاری ندارن، همون استاندارد یوتیوب لایسنس قرار میگیره. کاتگوری یعنی نوع ویدیوتون چی باشه. من روی نان میذارم، مثلا فیلم و انیمیشن، موزیک، ورزشی، گیمینگ. اگه مثلا ویدیوتون معمولا درباره موسیقی هستش میتونید روی این بزنین، یعنی اون ویدیوتون رو کاتگوریشو میوزیک بذاره، ولی من معمولا روی نان میذارم، حالا یکی رو انتخاب نمیکنم. این لایسنس رو هم گفتیم. اینجا اوریجینال ویدیو لنگویج، ساب تایتل اند CC. اینجا ما با این دوتا گزینه بیشتر کاری نداریم، چون که برای فارسی زبان‌ها بیشتر کاربردی نداره. با این گزینه ویدیو لنگویج کار داریم که شما میتونید رو حالا ویدیوتون به چه زبانی که هست روی اون قرار بدین. اگه افغانستانی یا ایرانی هستین حتما روی گزینه پرژن بزنید، چون که اگه پرژن افغانستان بزنید فقط به فارسی زبان افغانستان پیشنهاد میده. اگه پرژن ایران بزنید به فارسی زبان‌های ایران، که من ترجیح میدم که روی پرژن باشه که به همه این رو پیشنهاد بده. خب این دوتا گزینه هم کاری نداریم با اونا و میرسیم به این قسمت آخر، یعنی کامنت. این هم تنظیمات کامنته و معمولا روی گزینه دومی کلیک میکنن که اگه کسی حالا فوش داد، حالا یه حرفای بدی زد، اونو مخفی کنه، برای همه نمایش نده، که شما بعدن که تایید کردی قابل نمایش برای همه باشه. disable comments یعنی اینکه کامنت نداشته باشه ویدیوتون، که این خیلی فاجعه است. allow all comments یعنی همه کامنت ها وجود داشته باشن. hold all comments for review یعنی مخفی کردن همه کامنت ها برای افرادی که میان ویدیوتون رو میبینن، که اونا نتونن این کامنت ها رو ببینن بعد اینکه شما تایید کردین قابل نمایش باشه، که معمولا من روی گزینه دومی میذارم. اینجا هم دیگه تنظیمات رو نداریم. بیسیک اینفو هم گفتیم، ادوانس ستینگ رو هم گفتیم. بعد از اینکه تغییرات رو انجام دادین میتونین روی گزینه سیو کلیک بکنین و این تغییرات بار شما ذخیره بشه. من چون که الان تغییری انجام ندادم روی گزینه کلوز کلیک میکنم. خب این ویدیو هم به پایان رسید. امیدوارم که مطالبی که توی این ویدیو گفتم به شما مفید واقع شده باشه. اگه ویدیو رو دوست داشتین حتما ویدیو رو لایک کنین و کانال ما رو سابسکرایب کنین. وقتی سابسکرایب کردین زنگوله کناریش هم روی گزینه آل قرار بدین تا وقتی من ویدیو آپلود کردم برای شما نوتیفیکیشن از طرف یوتیوب حتما ارسال بشه و شما بیاین اون ویدیو رو تماشا بکنین. اگه نظری، انتقادی، پیشنهاد داشتین حتما تو کامنت ها برام بنویسین. دیگه مطلبی باقی نمونده. شما به خدا میسپارم. یا حق و خدا نگهدار.